خواهران و برادران عزیز که انتظار همی باشیم که هرگاه برای ما اطلاع داده شد امو روزه سقه روزه بگیریم، یعنی یک روز یوم شک را روزه نگیریم. بعض دوستان ما به افکار و ابعاد مختلف ایشان یعنی مبتلا هستند یا متوجه هستند به هر گپ ها، مفکورهای مختلف، دیدگاه های مختلف، ولی ما بزرگترین مرکز دیدگاه حقیقی ما، مرکز استنباط سخنهای ما، کدام حکم را اگر کس یعنی فرمان میته از آدرس دین مقدس اسلام، بالاخره و قرآن مجید است. یعنی اولین مبعد و مؤخذی که خیلی موثق است و تمام مسلمان های روی جهان به او معتقد است و از او انکارش کفر است، او قرآن عظیم شان است که اگر کسی انکار بکنه پس کافر است. در غیر از او تمام مسلمان ها از امو استنباط میکنه. یعنی درباره این که ما چگونه رمضان را آغاز بکنیم، قرآن بر ما میگه فمن شهد منکم الشهر فلیصمه. یعنی قرآن ما راهنمایی میکنه که پس کسی که شهادت داد که ما را دیدم، یعنی مهتاب ماه مبارک رمضان را. چرا یکی ما شما به اصطلاح عامیانه گپ میزنیم که میگه یکی ماهای خدایی است، یکی ماهای شمسی، نمیدونم، اما یک اصطلاح است در بین مردم. یعنی ماهای خدایی تمام ماها از الله بی نیاز است، این جهان از الله بی نیاز است. خب بازم یک اصطلاح عام مردم است که میگه ماهای خدایی، یعنی او ماهایی است که از مهتاب دیده میشه. به مخاطری را بعض عام مردم برش ماه خدایی میگه که ما شما ماه رمضان ماهی است که از طریق مهتاب او ثابت می شود. پس در قرآن وقتی که ما را میگه کسی که برای شما شهادت داد که من مهتاب را دیدم، پس شما فلیصم، او شما او را امو روز یعنی روزه بگیرین. ما شما الحمدلله از دیر زمانی است که ما شما اکثرا حکومتایی که گذشته، ولی الحمدلله در سر عنوان امو حکومت ما شما اسلامی بوده. الحمدلله که شکر است، شکر به اسلام، شکر به اذان محمدی که از مساجد و از منابر ما گاگای ندای الله اکبر میشنویم که ما را به طرف نماز و دعا ما را فرا میخوانند. خب به هر صورت یعنی حکومت اسلامی است. زمانی که اینمی حکومت هر حکومتی باشه که از آدرس دین مقدس اسلام سخن میگه و همچنان ما را راهنمایی میکنه به ای که روزه بگیریم، کفایت میکنه. بعض دوستان میگه که آیا ما اگر روزه بگیریم روزی را که معلوم نیست آیا روزه است یا نیست، خب میگه ما یک روزه میگیریم که رسول کریم صلی الله علیه و سلم از یوم شک یا روز شک که دو شک باشه که روزه است یا نه، از او رسول کریم صلی الله علیه و سلم منع میفرماید که یعنی شما تو روزه که در شک باشه او را روزه نگیرین. یعنی بعضی کسا برشان اطلاع نمیرسد، ولی میگه که اکثر اوقات در مؤخر رمضان مبارک میگه میشه یک روز از روزه خورده میشه از ما. اکثر اوقات هم تو دوستا استدلال میکنه. خب من عقیده و باورم بر این است که وقتی که ما شما دیده نمیتونیم مهتاب، خب ما شما مثل که یک کس امام است، ما مقتدی هستیم. هر قمنده که از طرف امام میشه مقتدی، یعنی یکی مقتدا است یکی مقتدی. مقتدی مجبور است که هر امری که مقتدا میکنه که اگر به رکوع میره به سجده میره، مجبور است که مقتدی او را اطاعت بکنه. خب و در مسئله امی رمضان مبارک امی حکومت اسلامی زمانی که برای ما میگه که فردا رمضان است یا نیست، ما از امو وقت روزی خود شروع بکنیم. و یوم شک گفتیم که اگر ما به این عقیده میخیدیم سعی را انجام میتیم که فردا اگر روزه بود یا نبود، خب ما روزی خود میگیریم، اگر بود وانه روزه، اگر نبود نفل. باز اینمی روزه را رسول کریم صلی الله علیه و سلم منع میفرماید به خاطر از اینکه اگر کس روزه میگیره تو روزه یوم شک است، یعنی در شک است که روزه است یا نه.
یعنی دین مقدس اسلام طرف صحت ما خیلی متوجه است، طرف استقامت وجود ما خیلی متوجه است. به مخاطر میگه اگر ما آمادگی به خود رمضان بگیریم این بهترتر است. کمر خود ببستیم چنانچه که رسول کریم صلی الله علیه و سلم کمر خود میبندید و میگفت که ما با استقامت در مقابل رمضان، در مقابل اطاعت و فرمان الله بی‌نیاز خود آماده میسازم. پس جمع بندی سخن ها را در اینجا میکنم خواهران و برادران عزیز که انتظار همی باشیم که هرگاه برای ما اطلاع داده شد امو روزه سقه روزه بگیریم، یعنی یک روز یوم شک را روزه نگیریم. خب باز رسول کریم صلی الله علیه و سلم میفرماید که اگر کدام کسی عادتا روزه میگیره روزای دوشنبه و پنجشنبه را، تصادف امی یک روز پیشتر از رمضان مبارک واقع میشه یا در پنجشنبه یا در دوشنبه، باز اینت یک شخص برش اجازه و جواز است از طرف شریعت غرای محمدی که میتواند که آدم یک روزه بگیره. اگر چی رمضان بود یا نبود این عادتا روزه میگیره، اون اگر رمضان مبارک بود رمضان، اگر نبود به نفل که عادتا این روزه میگیره روزای دوشنبه و پنجشنبه را، چنانچه که خود رسول کریم صلی الله علیه و سلم این دو روزه میگرفت. روز دوشنبه را به خاطر روزه میگرفت که گفتن که چرا روزه میگیری یا رسول الله؟ گفت ما در این روز تولد شدیم، آیا ما حق ندارم که روز تولد خدا ما تجلیل بکنم و شکرانگی الله بی‌نیاز بکنم؟ که اکثرا در میلاد نبی صلی الله علیه و سلم که ما تجلیل میکنیم، بعض دوستان ما باز یگان وقت میگن که اعتراض میکنن که این میلاد نبی بدعت است و این است و آن است. ما سر موضوعات اختلافی بحث نمیکنیم، ولی جای شکرانگی است که خود رسول کریم صلی الله علیه و سلم روز تولد خدا تجلیل کرده که دوشنبه روزه میگرفت، که به جای نیست ما همینجا یاد کردیم در لابلای سخنهای خود. و همچنین روز پنجشنبه روزه میگرفت، گفت روز پنجشنبه چرا روزه میگیری یا رسول الله؟ سوال کرد صحابه، گفت روز پنجشنبه آخر هفته است، من خوش هستم که با حضور الله بی‌نیاز امی یک هفته اعمالم که پیش میشه روزه دار باشم. خب و او عملی که در او اصلا اجرا پیدا نمیکنه او رمضان مبارک است، متوجه باشین. یعنی در اکثر اعمال ما یعنی را پیدا میکنه، ولی رمضان مبارک ریا او پیدا نمیشه. مثل که روزه بگیری باز یک لحظه از نظر مردم غایب شدی، میگه چی میدونی که می روزه خود افطار کرده باشه. خب میایم پس در اصل موضوع ما که خواهران و برادران عزیز، اگر هرگاه بر ما اطلاع داده شد مطابق قرآن میشان که این ما مهتاب دیدیم، یعنی مملکت ما و شما، امو کسانانی که در حج اوقاف زحمت میکشن، پروردگار انشاءالله اجر و پاداش دنیوی و اخروی را نصیبشان بگردانه که زحمت میکشن در راستای اعلای کلمت الله. هر کسی که باشه، اگر ما یا شما هر کسی که است، خب بر صورت زحمت میکشه، ما نقل قول از اونا روزه خود آغاز میکنیم و روز دوشنبه را اگر ببخشین اگر روزی را که ما یک روز پیشتر از رمضان ناخودآگاه روزه میگیریم، اگر نفل نیت میکنیم مشکلی نداره. اگر به این نیت میگیریم که اگر روزه بود، یعنی دو نیت میشه که اگر روزه بود روزه، اگر نبود باز نفل، باز امی روزه را رسول کریم صلی الله علیه و سلم که یوم شک برش میگه از این منع فرموده. از بارگاه ایزد منان توفیق عمل صالح برای خود و برای شما خواهران و برادران خود خواهان هستم. امیدوار هستم که به برکت این ماه مبارک رمضان الله بی‌نیاز از قلبها، از ضمیر، از مغز و اعصاب و از روح و روان ما اختلافات مذهبی، گروهی، فرقوی، نژادی، زبانی تمامش الله بی‌نیاز حل بگردانه، ما را یک امت یک پارچه و واحد و گوینده کلمه لا اله الا الله بگردانه، دوستدار محمد رسول الله بگردانه و همچنان طاعات عبادات ما را قبول بگردانه. تراویح هایی که انجام میتیم، ختم های قرآن عظیم که انجام میتیم، پاره های از قرآن میخوانیم، خواهرکان ما در بعض خواهرای ما در خانه های خود یگام ورد اوراد میکنن، پروردگار تمامش توفیق نصیب بگردانه بیشتر و اعمالشان قبول. این بود برنامه‌ای که درباره فقط این که ما روزه را چگونه آغاز کنیم که خدمت شما تقدیم شد. امیدوار هستم که طرف توجه شما دوستا قرار بگیره و در حق بنده و در حق صفی‌الله فضلی که زحمت میکشه شما دعا داشته باشین، پروردگار دنیا و آخرت ما و شما را سیر و مامور و کامیاب و موفق بگردانه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.